کل جوانان که سالیان زیاد فعالیت دارد پیشتر به خود نام کل کمسمال را داشت و در زمان اتحاد شوروی مکان سیر و گشت جوانان، انیقترش کمسمالان دوشنبه دور بود. امروز که جهان تا جای پیش رفته، همان باغ مذکور چون یک موضع تماشاباب هر روز هزارها جوان و صدها دلدادگان را در آغوش خود می پرورد. در کل قایقرانی می کنند و در گوشه های خوراکخوری تناول. هوای فارم ساحل کل کس را به اندیشه های دور می برد و کس خواهان آن بود که ساعتها را در ساحل کل جوانان سپری نماید. گلهای صدبرگ در عین شکفتن هستند و به زیبایی ساحل کل تاریخی جوانان حسن زن می نماید. جوانان در سیاست دولتداری ما موقع اول را اشغال نمودند و جایگاه خاص را صاحب می باشند. به همین سبب در کشور ما برای این قشر جامعه شرایط گوناگون موجود می باشد. جوانان از زندگی آسوده و با نشاط خویش افتخارمندند. محض دقت رهبریت عالی کشور سبب گشته که کل مذکور به نام جوانان عنوان برده شود. در گوشه دیگری باغ در ساحل کل زورق‌ها گذاشته شدند که در وقت معین مهمانان می توانند کل را دور زنند و باز هم بیشتر از سیر باغ لذت برند. همزمان 259 عدد چراغ‌های رنگارنگ این باغ را روشن نگاه می‌دارند. در باغ‌های فراغتی موجود بودن نشستگاه‌ها طلبات اساسی می‌باشند. دیرکتور باغ مذکور محمد سفرов می‌گوید در باغ 81 عدد نشستگاه‌ها موجود می‌باشد و در نزد آنها زیاد از 80 عدد قوطی‌های پرتو گذاشته شدند که برای تازه و آزاده نگاه داشتن باغ مساعدت می‌کنند. موافق نقشه نهالشینانی در باغ مذکور نیز سر چند وقت کارهای آبادانی تشکیل می‌شوند.